بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي مشه، ورځ مو نیکمرغه. خدا دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. پس این صداهای یاها مثالهای یاها شد. بسیار باسانی که پیش تشریح کردم. صدای ای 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 اسم این یا فعل بود این یا. من 3 تا واو دارم. چند واو؟ 3. یک را اینا، یک صدای او میتا او، یک صدای یو میتا یو، یک صدای او میتا ای دبلیو، او صدا میتا. اینا ایرا اوگد واو میگم، واوی دراز. ایرا لند واو میگم، واوی کوتاه. سرگند واو میگم، لند واو. یا سرگند میگم، سرگند اشکار است، معلوم دار. ایرا نرم واو میگم، نرم تلفظ داره، نرم واو. اینا ای صدای او میتا او، پختو پختو، ورشو، زانگو. اینا که از یالتان ایچ نره، پیشو، بیزو. اینا این که از ای صدای یو میتا یو. اینا سالو سالو، تالو که از ذهنتان نره. اینا چیزهای خوردنی برایتان مثال میتم، کچالو، شفتالو، زردالو. این صدا میته پختو او یو. اگر امو صدای آخرش توجه کنید، اگر آخری آواز متوجه شي، تاسو فکر ورته کوئ خپله پیږئ. این صدای آواز او لو درو را میگم، کندو کندو. امو جایی که چقر چقر باشه او را کندو میگم. این سالو چادر زنانه که رنگ سرخ داشته باشه. تالو کام را میگم، کام. اینا زانگو خب میشناسین، گهواره را میگم. یا پلو پلو او، پلو او، کندو لو، سالو تالو یو، پختو او، زانگو او. این صداهای واو ها بود. اگر این یاد گرفتین آلی واول میه. در واول شما هیچ مشکل باز ندارین در یاد گرفتن واول. واول ها آن صدا هست که مذکر و مؤنث جمع مفرد توسط عضو شناخته میتونین. اگر او را یاد نگرفتین هیچگاه ای را شناخته نمیتونین. میایم من 2 تا هی دارم. چند تا؟ 2 تا. ببین یک را سرگنده هی میگم، سرگنده. سرگنده هی میگم، سرگنده. دیگر کچنه هی میگم، کچنه. کچنه هی کوچک، هی اشکار. ای را زورم گفته میتونیم، زور. ای را زورکیم گفته میتونیم، زورکی. ای صدای آ میتا، ای صدای ا میتا. پیش اینجا اینا امرای یا آمدن، اینجا همراه ای آمدن. اینا ببین صدای ا، صدای آ. اینا لخته لخته، غرمه، پنا یا پانا یا ونه ونه. اینا هی. ولی زړه زړه، تره، پسه، خوله، ویاله. صدا میتا شکلا یکسان است ولی در صدا تغییر میکنه. چه قسم صدا تغییر میکنه؟ چقدر تغییر میکنه؟ چی معنا تغییر میکنه؟ اینا یک ذهنیت من میتم. یکی از مؤنث، این مذکر. این واو مؤنث، این واو مذکر، این واو مذکر. این یکی از مؤنث، این مؤنث، مذکر مؤنث مذکر. ببین وقتی که صدا را یاد بگیریم مذکر و مؤنث را یاد گرفتیم. ما که کلان شویم یا در پستای وزارت و ریاست باز برسیم، باز پشتو را یاد میگیریم. بسیاری مردم او وقت باز میگم که سخت است. سخت نیست. کلا اینا میاه را تلفظش یاد گرفتیم، پشتو آسان است. دیگه خب لغات هستن در هر زبان. اگر لغات ذخیره لغات داشته باشیم بسیار با آسانی گفته میتونم. پس میایم این صداهای هی شد. پس یای من چند دانه شد؟ 5. واوی من چند تا شد؟ 3. و هی من چند تا شد؟ 2. ای در کانکور اگر آمد 3 واو هی 2 یا به چند شد؟ 5. درست است؟ تا اینجا هستن. در دیگه جلسه که سری واویلا بس میکنیم. خدایا رو نگهدارتان.